الو. سلام خانم. خوبی؟ خوبه. کجایی؟ حرم دیگه. من الان جلوی ایوون طلام. خوش بهار. تو هم اونجایی؟ نه سر انقلاب. خب بس اول من بگم یا تو بگی؟ اول تو. خب گوشی رو بگیر رو به گنبد. گرفتم بگو. سلام علیک یا علی ابن موسی الرضا. آقا جون خدمتتون عرض کنم الانه که دارم باهاتون صحبت میکنم تو حرم خواهرت حضرت معصومم. راستشو بخوای هفته بعد مراسم عروسی مونه. گفتیم اول زندگیمون ازتون بخوام یه عنایتی به ما بکنی، یه لطفی در حق ما بکنی آقا، سایتون از سر ما کم نکنی. آقا جون خودتون که میدونید ما که به غیر از شما و خواهرتون کس دیگه ایام نداریم. تا زمانی هم که شماها رو داریم احتیاجی به کس دیگه ایام نداریم. از خدا خواستیم دوتی بچه به ما بود، یه پسر یه دختر. اسم پسرمون رو بذاریم آقا رضا، اسم دخترمون هم بذاریم معصومه خانم. آقا جون تو رو به حق حضرت معصومه، تو رو به حق خواهرت لحظه ای کلم تو اما دریغ نکن. من صحبتام تمام شد. گوشی رو میگیرم رو به گنبد، تو حرفاتو بزن. السلام علیک یا فاطمه المعصومه. بیبی جان خدمتتان بگم که عروسی ما همین هفته دیگه ما و عروس خانم هم به هم دیگه قول بدیم که از اول ازدواج ما به شما و داداشتان هم قول بدیم که هم یک لحظه از مسیر اهل بیت خارج نریم. شما هم هوای ما رو داشته بشن و ما رو به حال خودمان نگذارین یک لحظه. بیبی جان قربونتان برو که شما سفره‌دار کرامت ماشاءالله. چشم ما توی دنیا به دست هیچ کس غیر شما و ضامن آهویه. سفارش ما رو با آقای امام رضای خودمان بکنیم. که دلم مثل همین کفترهای امام رضا هر چیزی سمت. چهار گوشه عالم سفره کرامت اهل بیت است.